علامه طباطبایی 40 سال زندگی متأهلانه داشت. خانومش وقتی از دنیا رفت، علامه طباطبایی افتاد علامه طباطبایی، یعنی از اون به بعد بود که سالت قلبی پیدا کرد. تا مدت‌ها گریه میکرد. بهش گفتن آقا شما فیلسوف، عارف، فقیه، مفسر قرآن، مرگ حقه. خب خانومتون از دنیا رفته، مرگ حقه. علامه طباطبایی میفرمونه که این گریه من که اعتراض به خدا نیست که بخوام بگم مثلا چرا خدا رو از دنیا بود. گریه من به خاطر اینکه وقتی یادم میفته که این زن چقدر با وفا و مهربان بود، یک بار تو این 40 سال دل من رو نشکست، یک بار دل من رو نشکست. گریه‌ام از این هستش که اگه من به جایی رسیدم او پشت سر من بود. رو تفسیر المیزان اسم من هست، علامه طباطبایی، اما در واقع این تفسیر رو 2 نفر نوشتن، یعنی پشتیبانی های خانومم بود که من تونستم این